به نام خدا. به ادامه تشریح آیات قرآن، آیه شماره 12 می‌پردازیم. خدا فرمان آیه شماره 12 رو روی صفحه قرار بدید لطفا. و اگر ترا، می توانستی ببینی، اگر می دیدی ایدی، وقتی المجرمون، مجرمون کسانی که مجرم هستند، مجرم یعنی کسی که جرم انجام داده، جرم یعنی کسی که مرتکب تجاوز به قانون شده، یعنی هم دارای مجازات دنیایی است و به طوری که در اینجا می‌بینیم هم مجازات اخروی. مجازات دنیایی معنیش این نیست که ملا و شلاق در خیابان راه بیفته و فکر بکنه هر کسی که خطایی کرده تنبیهش بکنه. در دنیا وقتی کسی مجرم میشه، تنها قانون اجازه مقابله با او رو داره، نه شخص. و شخص در مقام گماشتگی و مأموریت قانون میتواند که چنین کند. به هر حال اگر میدیدی که چگونه مجرمین ناکیسو، سرافکنده و در واقع پایین انداخته شده هستند، سرهایشان چگونه شرمسار و سرافکنده در نزد ربشان می باشند و می گویند که ربنا، ای رب ما، ابصرنا، ما مشاهده کردیم، ما فهمیدیم، ما به بصیرت رسیدیم، و سمعنا، و شنیدیم، ما از شنیدن و دیدن به فهم این موضوع رسیدیم، فرجعنا، پس ما رو رجعت بده، نه رجعت به سوی خودت، در واقع رجعت بده ما رو به دنیا، برگردان ما رو به دنیا، نعمل، ما عمل خواهیم کرد، صالحا، عمل صالح را، اینا، بی تردید اینک ما می باشیم، موقینون، از اهل یقین. تشکر میکنم اتاق فرمان. در این آیه، آیه شماره 12، ریشه نکسه در زبان عربی یعنی که آویخته شدن، پایین افتادن، رو به پایین شدن، آویزان شدن به اون شکل، که اصطلاح در فارسی هم ما میگیم که سر افکنده، یعنی افکنده شدن. زبان عربی هم همین اصطلاح رو به کار میبرند و در واقع قرآن در زندگی امروز ما، در زندگی دنیایی ما، اگر که راجع به قیامت صحبت میکند، راجع به تنبیه، راجع به آتش، راجع به عذاب دردناک، عذاب توهین آور، همه اینها رو که قرآن در موردش سخن میگوید، یکی از بزرگترین فواید و علتهای وجود این اخطارها، به جای اینکه ما برویم و ببینیم که آیا جهنم بازگشت ماده در جهان معناست، یا اینکه جهنم حالت، یا جهنم یک واقعی فیزیکیست که اتفاق میفته و ما چگونه در جهنم میسوزیم، آیا ما دار جسم هستیم نیستیم، این سوال ها همه از نظر فلسفی خوبه، ولی از نظر اخلاقی و از نظر جامعه شناسی این سوالات سوالات بی ربطه، به خاطر اینکه ما در این دنیا زندگی میکنیم و راجع به حوادث و مشخصات این دنیا سخن میگوییم و قرآن هم راجع به همین موضوع صحبت میکنه که اینها اگر در ما وحشتی ایجاد بکنه،
مثلا فرض کنید که همه اینها حرف بی خود باشه، بیشتر از این نیست که. اگر اینها در ما ایجاد وحشت بکنه، ترس از اون آتش، ترس از اون تنبیه، ترس از اون عذاب، ترس از اون وحشت، باعث بشه که ما مسیرمون تغییر بکنه و راه کج نرویم، راه تجاوز رو کنار بگذاریم. به بیان دیگه، اگر که این تهدیدهای قرآن، این ترساندنهای قرآن یک نتیجه داشته باشه و اون مانع شدن از انجام تجاوز باشه، ما از ترس دست از تجاوز برداریم. این آیات کار خودشون رو انجام دادن. به این علت هست که می شود گفت مجازات هایی که در قرآن وعده داده میشه، صرف نظر از اینی که اون مجازات ها انجام میشه یا نمیشه، حتما در موردش بحث خواهیم کرد، خود همین وعده مجازات و طرح موضوع مجازات و قانع کردن فرد به این اتفاقی که خواهد افتاد در بهبود جامعه خیلی نقش مؤثری خواهد داشت و بسیاری از جنایات رو همین ترس و در واقع دور ایستادن از ایجاد علت این تنبیه جامعه رو اصلاح میکنه. یعنی به اون صورت اگر که به جنبه اصلاحی موضوع نگاه بکنیم، منطقی تر میتوانیم که با آیات مواجه بشویم. اینها در اون روزی که منکرش هستند، که خدا رو نمیبینند، خاک میشیم تمام میشه، دنیا همینه. پس بین الان و بین زمانی که خاک میشیم، هر کاری که از دستمون برمیاد بکنیم، هر ظلمی که میرسه، هر لذتی که ببریم، هر شهوتی که بریم، هر کاری که لازمه میکنیم، چون میمیریم تمام میشه دیگه. اما اگر ما معتقد باشیم که تمام نمیشه، به نوع دیگری، به شکل دیگری حیات و هویت و علم به هویت و علم به حیات و معرفت به نفس وجود بشر در معنای بشر باقی خواهد ماند، انسان یا از باور یا از وحشت اصلاح میشه و به صورت فوق‌العاده پراکنده در سطح جهان از میزان جنایات و ظلم و جور کم میشه. این است که میگه اگر که اینها میدیدن که روز قیامت همه این گردنکشان سرفکنده خواهند بود، سرفکنده خواهند بود، شرمسار خواهند بود و پشیمان خواهند بود. یعنی میگه نکن این کارها رو، در روز جزا پشیمان میشی، شرمنده میشی و در واقع این کاری که اونها دارن میکنن، قرآن وعده میده که اینطوری میشه اونطوری میشه، در واقع میگه آینده تو این خواهد بود، تو سرفکنده خواهی شد و تو خواهی گفت که خدایا ما پشیمان شدیم، ما چنین بودیم، ما چنان بودیم، ما رو ببخش، یک فرصت دیگه به ما بده، فرصت رجعت به ما بده، ما برگردیم. اون وقت یقین نداشتیم، الان اهل یقین شدیم، الان همه چیز رو میبینیم، الان به همه چیز یقین داریم، الان ما رو برگردون و ما در برگشت به عنوان اهل یقین تمام اشتباهات گذشته رو جبران میکنیم. در آیات دیگر قرآن میبینیم که این امکان وجود نداره، برگشتی وجود نداره، این حرکت پیکان عبور از زمان که ما هستیم برگشت نداره، به این جهان باز نمیگرد. اینها رو وقتی ما اطلاع داشته باشیم، ممکن است که در اعمال و رفتار ما تغییراتی ایجاد بکند. در آیه شماره 13 میگوید که اگر اراده میکردیم، اگر اراده میکردیم یعنی اگر که قانون هدایت خدا شامل میشد. بارها و بارها عرض کردم که خدا در مقام خدایی نه اراده جدیدی به کار میبره، نه فعل جدیدی به کار میبره،
نه تغییری در آفرینش میده، نه تغییر، نه تحریک، نه تغییر و نه تعدیل و نه نوسازی و نه بدعت و نه خلقت، هیچ کدام از اینها انجام نمیشه و اراده خدا بر وقوع فعل تعلق نمیگیره، خدا فعلیت انجام نمیده. این خصوصیاتی که ما در ذهن خودمون از یک موجودی به نام خدا ایجاد میکنیم، اینها طبیعی هم هست. ما انسان هستیم و همه عواطف و همه نیازها و همه احتیاجات و همه قدرت‌های خودمون رو در آینه یک انسان دیگه می‌بینیم. یعنی ما برای تعامل عواطف خودمون، برای اینکه ما با ترس سر و کار داریم، با نیاز سر و کار داریم، با خشم سر و کار داریم، با عصبانیت، با مهربانی، با رحمت، با دلسوزی، با گذشت، با تجاوز، این خصوصیاتی که ما داریم، وقتی که میخواییم به یک وجود کاملی نگاه بکنیم، همه این خوبی ها، همه این صفت ها رو در او میخواییم ببینیم. بنابراین از او یک شخصیت انسانی ایجاد میکنیم، او رو در آینه قرار میدیم و همه این خصوصیات خوب رو در او نهادینه میکنیم و بعد با او وارد تعامل میشیم. این موجودی که ساختیم موجود کاملیه، خیلی هم خوبه، ولی این واقعیت نداره. این تصویریست که ما ساختیم. ما در تعامل با خدا با انسان تعامل میکنیم و از خدا یک موجود بشری میسازیم. طول میکشه، تمرین میخواد که انسان متوجه باشه که خدا بشر نیست و خصوصیات بشری نداره. خصوصیات بشری در آثار خدا وجود داره، نه در خدا، نه در ذات خدا. و موضوع اراده و فعلیت به ذات خدا مربوط میشه. ذات خدا صمده. صمد یعنی کامل، اکمل و غیر قابل تغییر، چون تغییر برای تکامله و خدا در اوج کمال تحول و تغییر به علت نیازه، نیاز به کمال. خدا مستغنی است از کمال، مستغنی است از تغییر و بنابراین خدا در مقام صمد، خدایی که پایان و آغاز نداره، نه آغاز داره نه اول داره که بگیم این اول مهریست که خدا به وجود آمده یا موجودیت خدا در این مدخل وارد میشه. هر چقدر هم که شما در ذهن خودتون عقب برید، خدا از شما عقبتر میره. از این طرف هم هر چقدر که در زمان جلو برید، خدا از شما جلوتر میره. شما همیشه به گفته قرآن نمیتونید مسبوق بشید بر خدا و همیشه شما در بین اول و آخر گرفتار هستید و خداوند اول اول هست و آخر آخر هست، اول و آخری که هیچ وقت ما بهش نمیرسیم. خدا صمد هست. صمد یعنی دیرپا، یعنی ابدی و ازلی، بی اول و بی آخر، لا یزال، لا یتغیر، چون عوض نمیشه. بنابراین هر چیزی که به تعویض نسبت داده بشه، مثل اراده کردن، مثل خواستن، مثل خلق کردن، همون راجع به خلقت اول خدا هم بحثای فلسفی زیاده که ما راجع به خلقت کن فیکون صحبت میکنیم. آیا قبل از این که خدا بگوید کن، بشو، قبلی بوده یا قبلی نبوده؟ حالا وارد بحثای فلسفی نمیشیم، موضوع زمان مطرح میشه، مکان مطرح میشه، ترتیب و تأخر و تقدم مطرح میشه. که خلاصه این سوال هست که از نظر فلسفی خدا رو مورد محاکمه قرار میدن که اگر تو در یک زمانی گفتی کن بشو، قبلش چی کار میکردی؟ چرا قبلش نگفتی بشو؟ آیا کن عدل یا ظلمه؟ اگر کن عدل، تو قبلا چرا این عدالت رو انجام ندادی؟
پس تو قبل از کن ظالم بودی. و اگر تکوین و بودن و شدن ظلمه که الان ظالم هستی. این مباحث فلسفی و اینها اگر که عمری باشه که نخواهد بود، فکر نمی کنم باشه، همه بعد از پایان قرآن یه مقداری هم که مونده تمام بکنیم، وارد بحث‌های عرفانی، وارد بحث‌های فلسفی میشیم و خیلی کمک میکنه به فهم قرآن در کل. اما اون چی که الان میخوام عرض بکنم این است که ما بارها با این مشکل مواجه هستیم که ما قانون خدا رو، قانون خدا چیزیست که عوض نمیشه دیگه، این حکم نیست، قانونه، یعنی قهر خداست، قانون قهری خداست، قانون جبری خداست که تغییر نمیکنه. حالا در دل جبر ممکنه اختیار محدودی هم برای آدمیزاد وجود داشته باشه، ولی کلا عرض میکنم که قانون به جبر ما میگیم، خلقت آفرینش، که خدا قاهر بر قانونه، خدا مشاور ما نیست در قانون که با مشورت ما قانون تغییر بکنه. بنابراین خدا نه چیزی میخواد نه چیزی نمیخواد، نه اراده میکنه نه نمیکنه، فعلیت از خدا سر نمیزنه. اما در اصطلاح قرآن و در اصطلاح زبان عربی این موضوع مشکل و غامض فلسفی رو باید قرآن به زبان مردم سخن بگه و میگه که اگه خدا اراده کنه، یعنی با اون چیزی شما سر و کار دارید که به فعلیت در میاد، اما این فعلیت الان در نیامده، الان جدید نیست، امروز خدا اراده نکرده، اراده خدا هست ولی امروز خدا اراده نکرده. این اراده در متن و بطن قانون خداست، در اون امر کله، در اون امر قدر کلیست که خدا تقدیر کرده و عرش رو آفریده و این عرش مجموعه اون امر کل هست در قوانین کثیر فرعی. این رو اگر متوجه بکنیم که بارها هم در این مورد سوال شده که اگه خدا بخواد یعنی خدا چجوری میخواد، خدا اصلا نمیخواد، خواستن در خدا نیست، اراده کردن در خدا نیست به مفهوم واقعی و عملی کلام، اما برای شناخت موضوع نه قرآن مجبور باشه، زبان عربی مجبوره از این روش تبعیت کنه و به اراده اشاره بکنه. چیزی که ما باید بفهمیم این است که این اراده در اثر دعای من و تو به وجود نمیاد. البته انجام دعا یک امر ارادی است از سوی خدا، ولی این امر ارادی در بطن قانون خدا وجود داره. شما در هر حال با قانون و مشیت و اراده خدا در تقدیر خدا قرار دارید، یعنی شما همیشه دنبال مقدری میگردید که از این قدیر تقدیر شده باشه. از خدا شخصیت انسانی ساختن که بخواهد چنین کند بخواهد چنان نکند و بعد تحت تأثیر دعای تو باشد. اما اگر در قرآن میگوید که اگر دعا بکنی خدا اجابت میکنه، تو استجابت میکنی، یعنی تو تقاضای جواب میکنی. دعا خواستن، استجابت تقاضای جواب برخواسته کردن. خدایا من قلبم درد میکنه منو خوب کن، اون دعا میکنه. این میشه چی؟ میشه خواستن، میشه دعا. حالا میگیم خدایا من قلبم درد میکنه، استجابت میکنم، تقاضای جواب میکنم. منظور ما جواب قبولیست البته، ولی خود استجابت قبولی و ردی نداره. استجابت یعنی تقاضای جواب کردن، اون وقت خدا اجابت میکنه، یعنی خدا جواب میده، خدا موجبات فراهم میکنه. این موضوع خیلی مشکل درکش که ما با یک چیزی به نام خدا عنوان موجود بشری
که در تأثیر دعوی ما باشه. اون تأثیر متقابل رو ما در یک وجود انسانی مجسم میکنیم، در صورتی که ما داریم با دستگاه صحبت میکنیم نه با خدا. ما با سیستم خدا داریم صحبت میکنیم، ما با اون عرش داریم دعا میکنیم و دعا تحویل میگیریم و تقاضای جواب میکنیم و جواب دریافت میکنیم. ولی این عرش دارای قدرتی است که مثل اینکه یک خدای زنده یه حی اونجا نشسته باشه و با ما سخن بگه. اما این توجه رو باید داشته باشیم که اون عرشی است که او آفریده و اون قانون کلی است که خدا آفریده. اگر اراده می کردیم با این ترتیب هدایت هر کس را که می خواستیم به او ارزانی می داشتیم، یعنی اگر قانون خدا شامل می شد و اگر مشیت و قانون خدا چنین بود که همه هدایت شوند، فاقد اختیار و فارغ از اختیار همه هدایت می شدند. یعنی انجام هدایت در توان خداست و عدم هدایت مردم دلیل بر عدم توان نیروی هدایت نیست. یعنی اگر مردم هدایت نمیشن، دلیل بر این نیست که قدرت هدایت به قدر کفایت نیست. که بله، اگر هدایت قدرت بیشتری داشت همه رو آقا هدایت میکرد. چرا این آدم باید گمراه بشه؟ معلومه که این نیروی باتری هدایت ضعیفه. چطور نتونست این آدم رو آدم بکنه؟ پس این کارخانه آدمسازی خدا یک عیبی داره، پس باید کمکش کرد، پس باید چنین کرد. انحراف از اونجا شروع میشه. قرآن میگوید که قدرت هدایت کردن کوه رو هم میتونه هدایت بکنه، سنگ رو، آدم که جای خود داره، قدرتش مطلق او. اما قانون هدایت یک قانون مشروطی است که هدایت رو هدایت میکنه به شعبه های خاصی، به شرایط و محدوده های معینی. یعنی هدایت رو در نظر بگیرید مثل یک خورشید باشه، با انوارش که خورشید رو ما نگاه میکنیم سطح مسطح میبینیم. اکثر افراد هم فکر میکنن که ناخودآگاه که از این سطح مسطح نور متساعد میشه. اگه چشمتون رو ببندید یک لحظه فکر بکنید که ما راجع به سطح مسطح خورشید صحبت میکنیم، ما راجع به کره صحبت میکنیم، کره ای که به جمیع جهات داره نور افشانی میکنه. یه چنین نورافشانی رو در نظر بگیرید. خب شما وقتی توی اتاق خودشه در رو ببندید، با تمام قدرت و عظمتی که این خورشید داره، یک دیوار خشتی جلوی تأثیر این نور رو میگیرید، دیگه نور رو نمیبینید، تاریک میشه. آیا این دلیل بر ضعف خورشیده یا دلیل بر شرایط خورشیده؟ خورشید این طور ساخته شده که از دیوار رد نشه. قانون هدایت خدا این طور آفریده شده که شرایط معینی برای هدایت هست. هر کسی رو هدایت نمی کنه. اول قرآن هم گفته اگه شما متقی نباشی من هدایتت نمی کنم. حالا شما با اینکه بر اساس کار اعتراض داشته باشه، خب داشته باش که آقا این درست نیست، شاید هم درست نباشه، ولی همین است که هست. خدا میگه اگه من باید هدایت بکنم، قانون من کسی رو هدایت میکنه که این شش تا مشخصه رو داشته باشه. داری تو؟ نخیر، پس هدایت نمیشه، تمام شو برو دنبال زندگیت، هر وقت درست کردی برگرد بیا. شما با کی دارید حرف میزنید؟ با خدا حرف میزنید؟ نه، با کامپیوتر دارید حرف میزنید، با عرش دارید حرف میزنید. هر وقت این شرایط رو معین کردید،
کامپیوتر عرش روشن میشه، شما رو هدایت میکنه. بعد این مثال ها رو بزنیم که فکرتون از این ارتباط بشری با خدا بیرون بیاد، که خدا میخواهد یا خدا نمیخواهد، خدا رحم میکند یا خدا رحم نمیکند. این کانسپت ها رو ما باید از ذهنمون شستشو بدیم. اگر اراده میکردیم، اگر قانون خدا شامل میشد، هر کس را که اراده میکردیم، اگر اراده میکردیم، هر کس را که اراده میکردیم به او هدایت میدادیم. ولی وعده من حق است، خدا میگه، میگه تعهدی که من میکنم بر حقه. و دوزخ رو اول میگه که من واقعا میکنم این کار رو، امضا میکنه، سند میده، میگه ببین من هر کیو بخوام میتونم هدایت بکنم، اصلا میتونم هدایت رو بذارم برای یونیورس، شرایطشم وردارم، مارمولکم هدایت بکنم، هر کاری من بخوام میتونم بکنم. ولی قانون من این است که تحت شرایط معینی افراد هدایت میشن. نباید افرادی که اون شرایط رو ندارند هدایت بشوند. تو اگر میخوایی هدایت بشوی، شروط رو گفتم، برو تابع اون شروط شو، مشمول اون شروط شو، دعا و این هم نمیخواد بکنی، دعا تو برای خودت نگه دار. نگاه میکنی میبینی هدایت شدی، نگاه میکنی میبینی هدایت شد. اینقدرم وقت منو نگیر، با من حرف نزن. حالا بعد خدا وقتی به این اشاره میکند، میگه حالا یه عده زیادی گمراه میشن. آخه میگن که خدا این چه دینیه درست کردی؟ مثلا این همه آدم هست، چند تاشون اینا مسلمون هستن، چند تاشون کافر هستن، یعنی جهنم اینقدر جا داره؟ این سوال میکنن از خدا، الان هم میکنن که چقدر این جهنم بزرگه. سوال عامیانه است، جوابش هم عامیانه است، که خدا میگه فکر نکن که اگه جمعیتتون خیلی زیاد بود این جهنم رو من ساختم برای 100 نفر، حالا نگاه میکنم میبینم 1,000,000 نفر جهنمی شدن، حالا چیکار کنم؟ میگه همه اینا رو میریزم تو همون جهنم، و اون جهنم تا سرش آدم ها رو پر میکنه، بیرون از جهنم نمیندازم. میگه اولا جهنم جا داره، جا هم نداشته باشه شما رو انبار میکنم رو هم دیگه تا اون لب به لبش پر بشه، نگران جا نباش. به بیان دیگر، اکثریت خطاکار توجیه خطا نمیکنه، جان مطلب که بگن آقا هر جامعه که هر جوری هست اکثریت، ببین چی میگن، تو هم اکثریت باش. قرآن اقلیت اکثریت نمیپذیره. قرآن برای اخلاق یک حکم قاطع قاهر داره، میگه این موازین اخلاقی است، این موازین عدالتی است. میگن آخه ما جایی که زندگی میکنیم قربان، 99% یا 100,000,000 جمعیت داره، 99,000,000 جمعیتش با این پایه های اخلاقی و عدالت مخالفن، میگن اینا همش دروغه، 1,000,001% هستن، حالا ما چیکار بکنیم؟ میگه همون 1% با زندگی بکنیم. میگن شما با این 99% چه کار میکنی؟ همه شونو میگه میفرزن به جهنم. عدد برای خدا معنی نداره، قدرت برای خدا معنی نداره. شما برای انتخابات سیاسی ممکنه که دنبال قدرت و اقلیت و اکثریت بگردید، خدا تابع اقلیت و اکثریت نیست. و هر چقدر هم اکثریت زیاد باشه، اگر از متر خطا عبور نکنند و تبرئه نشن تنبیه میشه. آیه شماره 13، ولو شئنا، اگر اراده میکردیم، لآتینا، ما داده بودیم، کل، هر، نفسی، نفسی را، هداها، هدایت او را، هدایت هر نفسی رو به او نفس داده بودیم. ولیکن، و اما، حق، می باشد حق،
القول قولي مني صادر شده از من لأملأن و اون قول و تعهد من این است که مملو می کنم تا لبریز می کنم پر می کنم جهنم جهنم را من از الجن از جن و الناس و نوع بشر اجمعی در جمع و در ترکیب و با هم جن به نیروی فرشته تشکر میکنم اتاق فرمان در قرآن تلقی میشه خود جن یک نیروی مثل فیوله مثل بنزین سوخت ماشینه که نفس رو به حرکت در میاره نفس آدم میتواند که تابع ما مجموعه فرشتگانی که در وجود اون هست نفس خوانده میشه یا مجموعه نفوسی که در ما وجود داره فرشته خوانده میشه اما خواسته های مختلف پایگاه های مختلف نفسانی که ما داریم اینها می توانند که فرشته باشند می توانند شیطان باشند نیروی همه اینها وقتی که نیروی سوخت اینها برای فرشته استفاده میشه نیروی فرشته است نیروی رحمانی است وقتی که این نیرو به اراده ما در سوخت کارخانه شیطان انجام میشه این میشه سوخت شیطانی این که در قرآن جن رو هم مسلمان و هم فاسق معرفی میکنه هم کافر داره هم مسلمان بستگی داره که این نیرو تو چی ریخته بشه این نیرو توی آمبولانس ریخته بشه که مریضی رو ببره به بیمارستان یا این نیرو در تانکی ریخته بشه که لوله تانک رو بیاره بالا میزون بکنه به یه بیمارستانی همه یه اون بیمارستان رو با مریض و دکتر و دارو همه چی با زمین یکسان بکنه نیروی هر دوی اینها همین بنزینه این بنزین رو در اصطلاح قرآن میگه جن جن مسلمان جن کافر این جن رو وقتی که توی باک بنزین آمبولانس میریزن مریض رو میبره به بیمارستان شفا پیدا میکنه خوب میشه وقتی که این فیول رو این بنزین رو این سوخت رو در تانک میریزن اون مریضی که جن قبلی برده بوده به بیمارستان این جن بعدی اون مریض و هرچی مریض و سالم و ملاقاتچی و ساختمان و همه رو با خاک یکسان میکنه تحویل میده این جن نیروی ناشناخته است نیرویی است که شما معلول و اثر نیرو رو میبینید اما خود نیرو رو نمیبینید مثل خدا که شما خدا رو نمیبینید ولی اثر خدا رو میبینید مثل شیطان که شما خود شیطان رو نمیبینید اما شما اثر شیطان رو میبینید امروز ما از همه روزا عقبتر افتادیم فکر کردیم که امروز 200 آیه میخوانیم برای شما حساب هاییست که برحال ما وقتی که پیام شیطان رو میشنویم ولی پیامبر رو نمیبینیم یعنی شیطان یک پیامبریست که ما پیامش رو بسیار میشنویم ولی پیام او رو نمیشنویم وقتی که در سوره فلق میگوید که خدایا ما رو دور کن چنین کن چنان کن من شر نفاسات فی العقد نفاس با سه نقطه از نفس کشیدن ها از وسوسه کردن ها از زمزمه کردن در گوش
میبینیم که تو گوش ما یکی داره حرف میزنه، توی قلب ما یکی داره حرف میزنه. هرچی اینور اونور رو نگاه میکنیم کسی رو نمیبینیم، گوینده ای نمیبینیم، ولی شنونده هستیم بدون اینکه گوینده ای وجود داشته باشه. مثلا فرض بفرمایید که این آقای استین بودن همین آقای محترمی که در بازکن بودن، من نمیدونم دوستان دری زبان من معنی در بازکن رو میفهمن یا نه، ولی به هر حال لغت بدیه دیگه، ترجمه بهتری هم داره البته، ولی خب تو تلویزیون نمیشه گفت. این آقای استین معتاد بوده به اینکه دختر بچه های 15 ساله و 11 ساله و 14 ساله و چند بچه هایی که دختر بچه دیگه به اینها تجاوز میکرده. امکاناتی هم داشته که با آدم های بزرگ هم باشه و اینها. دو روز قبل وصیت نامش رو خواندن، حدود 700 میلیون دلار، انقدرش که حالا قابل انتقاله. قبل از مردنش وصیت کرده بودی که نمیدونم به چه کسی بدن و اینها. امکانات داشته ولی بیمار بوده. چندین سال پیش ایشون رو میبرن به زندان، چون از زندانبان و از فرمانده زندان و از قاضی القضات و از سوپریم کورت به پایین و بالا، از وکیل مدافع و از دادستان، همه متجاوز جنسی هستند، همه بیمار جنسی هستند، و به همین علت سیستم ایشون رو نگه میداره. به جای اینکه 45 سال زندان بهش بدن، 13 ماه زندان میدن. زندانی که در کشور آمریکا، مردم در کشور آمریکا در قرن 21 صبح ساعت 5 صبح راننده این آقای استین میرفته اینو سوار میکرده از زندان میبرده بیرون، شب ساعت 11-12 بعد از اینکه پارتی و مشروب خوری و جشن و خانم بازی و همه چی تمام میشده، دو مرتبه میبرده زندان، 3-4 تو اتاق اختصاصی در زندان میخوابیده، صبح دو مرتبه میمده بیرون. 13 اینجوری زندانی میکشه. دیروز در اخبار بود که هر روز که از زندان میامده بیرون، یک یا دو دختر 10-12 ساله رو مورد تجاوز قرار میداده که آرامش پیدا بکنه. در یک برنامه تلویزیون دولتی آمریکا نگاه میکردم، از یک کسانی که همین بیماری رو دارن سوال کرده بوده که چرا این کارو میکنید شما؟ از چند دکتر روانشناس پرسیده بوده اینها، حالا وارد اون بحثای جزئی نمیشم. پاسخ داده بودن همشون در کنار روانکاوا و دکترایی که باهاشون بودن، که وقتی ما چشممون به دختر بچه 10-12 ساله میفته، در گوش ما یک صدایی میشنویم. ظاهرا بیماری اسکیزوفرنیک هم داشتن اینها. یک صدایی در گوش ما میشنویم که میگه تا از این موقعیت استفاده کن، ممکنه فردایی نباشه، به این تجاوز کن فعلا که امکاناتش هست. وقتی این اخبار اینا رو شنیدم، من آدم متظاهر و اینهایی نیستم، اصلا از تئاتر و ادب و اطفار این کارها هم بیزارم، ولی واقعا در تنهایی جایی که نشسته بودم و برنامه رو نگاه میکردم، بی اختیار پیشانی خودم رو روی خاک گذاشتم که ما به این نعمت رسیدیم و این کتاب هدایت رو خدا به ما داده که هر جای این کتاب رو که آدم نگاه میکنه مسحور میشه، واقعا سحر زده میشه، حیرت میکنه انسان که و من شر ما رو خدایا دور کن از وسوسه های شیطان که در گوش ما وسوسه میکنه، ما وسوسه گر رو نمیبینیم، اندام او رو نمیبینیم، صدای صوتی و فرکانس دار فیزیکی او رو نمیشنویم، اما صدای او رو در گوشمون، در مغزمون، در قلبمون، در جانمون میشنویم و اطاعت میکنیم.
چرا؟ برای اینکه فعل عقد نفاسی است که نفاس با سه نقطه نفاسی است که نفس نفسانی میکشه در عقده های ما. عقده یعنی گره. عقده به زبان انگلیسی در علم روانشناسی که روانکاوی که اینها کار میکنن یعنی vulnerable point، یعنی اونجایی که تسخیر پذیره. مثلا این آدم رو میخوان منحرف کنن، میگن آقا شما بیا این ارزش ها رو واگذار کن ولی میشی، با اون کار دوست داره. تو بیا ارزش ها رو کنار بگذار، تلویزیون بد میدیم. تو بیا اون کار رو بکن، چنین میکنیم. به اون نقطه ضعف، عقد یعنی نقطه ضعف ها، یعنی نقاط ضعف. عقده یعنی نقطه ضعف در بیان قرآن. در این آیه میگه کجا میدمه این، کجا رو تارگت میکنه، کجا رو نشانه میره و به اونجا شلیک میکنه. در بیان تفسیر این آیه حضرت مولانا، حالا باز هم بگویید که شما اگر اهل حدیث نیستید چطور حدیث مولوی بیان میکنید، برای اینکه مولوی ادعا نکرده که اینها گفته پیغمبره، پیغمبر اتهام وارد نکرده، یه گفته خودمه و ما دستور داریم در قرآن که گفته ها و استنباط های مردم رو از قرآن با هم در میان بگذاریم و معارفه کنیم و همین کاریست که داریم میکنیم. وقتی به اینجا میرسه مولوی میگوید که گه نماز و روزه میفرمایدد. یک شیخی که 80 سالشه که اون رو دعوتش نمیکنه که بره پر دختر 12 ساله بخوابه، که اون رو بهش میگه من مقام شیخ المشایخ میخوام به شما بدم، تیمسار میخوای بشی، درجه یه درجه میبرمت بالاتر که شیخ شیخا بشی. اون عقد، اون عقدش اونجاست، اون گرش اونجاست، اون نقطه ضعفش اونجاست. یک پسر 18 ساله نقطه ضعفش جای دیگه شه، یک دختر 20 ساله نقطه ضعفش جای دیگه به بدنشه. هر کدام از ما یک نقطه ضعفی داریم. گه نماز و روزه می فرمایدد. نفس مکار است، فکری بایدد. یا در سوره ناس باز هم میگوید خدای من حفظ بکن از شر وسواس خناس. خناس یعنی دزد، یعنی رباینده، یعنی برگیرنده و فرار کننده. خدایا منو حفظ کن از شر وسوسه کننده ای که در گوش من وسوسه میکنه. شیطان در دو مقام در ما وسوسه میکنه. یکی شیطان نفاس هست، نفاس، شیطان نفاس هست که در ما بی ارزشی ها رو میدمه و داخل میکنه. یعنی دخول جنایت، دخول انحراف، دخول اعتیاد، دخول ضد اخلاق داخل میکنه به ما. نفاسه، یه میدمه، داخل میکنه. نوع دیگر وسواس خناسه که هر دوی اینا وسوسه میکنند. هم نفاس وسوسه میکنه وقتی در عقد، در عقده ها میدمه، هم وسواس، وسوسه کردن به وسیله خناس باز هم در عقده ها ارتباط داره.
ولی نفاس با سه نقطه چیزی به شما اضافه میکنه، مثل هروئین که یه چیزی به شما اضافه میکنه، بعدن چیزهایی از شما کم میکنه ولی یک چیزی به شما اضافه میکنه. خناس اون کار رو نمیکنه، یک چیزی از شما کم میکنه. شما رو به خدا قسم میدم در خلوت خودتون به این دو سوره نگاه بکنید، به این به سوره فلق و سوره ناس نگاه بکنید، ببینید از نظر تربیتی و از نظر تجزیه و تحلیل روان بشر و چگونگی ارتباط بشر با هدایت و انحراف به چه نکات عمیق و علمی قرآن اشاره میکنه، که ما در معرض چه نوع خطری هستیم اگه تجزیه و تحلیل بکنیم این دو تا سوره رو، که ما در دو حالت با اون سوخت جنی در ارتباط هستیم، در مقامی که به نفس شیطانی ما بنزین میده، حرارت میده، حرکت میده، نیرو میده. یکی وقتی که انحراف ما در اثر دریافت فساد ما فاسد میشیم، یک وقتی در از دست دادن ارزش ها و تهی شدن از ارزش ها منحرف میشه. آدم دو جور منحرف میشه، یک وقتی پذیرای فساد میشه، یک وقتی ترک اخلاق میکنه. در واقع خناس مثل یک آبدوزک ما بهش میگیم، یک وکیوم میگیم، یک چیزی که داخل میشه در نفس شما و میمکه ارزش های اخلاقی شما رو و شما رو خالی میکنه از اخلاق. وقتی شما از اخلاق خالی شدید، مثل استکانی که از هوا خالی بشه، از چای پر میشه، از چای خالی بشه از هوا پر میشه، از فساد پر میشه. خناس رباینده ارزش ها، نفاس اضافه کننده، داخل کننده، وارد کننده بی ارزشی ها. واقعا جز این که خود مولوی وقتی که در مقابل این قرآن قرار میگیره و به اینها نگاه میکنه، فریادش برمیخیزه و میگوید که میچشم از چشمه لذات او. اینها همه چشمه های لذت بخش خداست. می چشم از چشمه لذات او، مات اویم، مات اویم، مات او. خدا فرمان دقایقی تنفس بدید و ما باز می گردیم.